دنیا پر از مواد مغناطیسی و ما هر روز با کلی از اونا سر کار داریم. از قطب‌نماها که جهت‌های جغرافیایی رو نشون میدن تا اون مگنت‌های کوچیکی که رو در یخچال میچسبونیم. از آهنربای نعل اسبی که تو کارتونا دیدیم تا اسپیکرها و موتورهای برقی که بدون مغناطیس اصلا کار نمی‌کنن. اما مغناطیس دقیقاً چیه و از اون مهمتر چه ارتباطی با برق و الکتریسیته داره؟ تو این ویدیو می‌خوایم این موضوع رو بررسی کنیم. سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریام و خوش اومدید به این ویدیو. تو این کانال تا اینجا کلی از اتم و ذرات سازندش و کلی از ویژگی‌های اونا گفتیم. این بار نوبت میرسه به یه ویژگی خیلی جالب از ذرات به اسم اسپین که به معنی چرخشه. قبلا میگفتن که ذرات به دور خودشون به جهت‌های مختلف میچرخن. الان هم بعضی جاها اسپین رو همین شکلی توضیح میدن که نه، واقعیت اینه که اسپین یک ویژگی ذاتی از ذره است و منشأش هم مشخص نیست. مثل این میمونه که بگیم ذرات بار الکتریکی دارن. خب این یه ویژگی ذاتیه که ما منشأش رو دقیق نمیدونیم. ذرات ویژگی اسپین هم دارن که بهشون خاصیت مغناطیسی میده. یعنی در واقع هر ذره خودش یک آهنربای کوچیکه که 2 تا قطب N و S داره. برخلاف بارهای الکتریکی که میتونیم بارهای مثبت و منفی رو از همدیگه جدا کنیم، مواد مغناطیسی رو هر چقدر به اندازه‌های کوچکتر تقسیم کنیم بازم همون حالت 2 قطبی N و S رو دارن. پروتون‌ها و نوترون‌ها مغناطیس چندانی ندارن و ما تو اتم‌ها مغناطیس اونا رو معمولاً در نظر نمیگیریم. ولی الکترون‌ها مغناطیس قابل توجهی دارن. اما اگه همه الکترون‌ها مغناطیسی هستند و همه مواد هم که از الکترون ساخته شدن، پس چرا همه مواد مغناطیسی نیستن؟ اینجا برمیگرده به نحوه قرارگیری الکترون‌ها توی اتم. الکترون‌ها اطراف هسته اتم به جهت‌های مختلف حرکت می‌کنن. یعنی هر کدومشون توی یک جهتی مغناطیسی هستند. یعنی هر کدوم یک آهنربا هستند توی یک جهت خاصی و برآیند کلی اونها خاصیت مغناطیسیشون رو تضعیف میکنه و باعث میشه که اتم مغناطیسی نباشه. اکثر مواد مثل طلا، مس، نقره از این دسته موادن که خاصیت مغناطیسی چندانی ندارن که ما بهشون میگیم مواد غیر مغناطیس یا دیامغناطیس. اما الکترون ها میتونن به نحوی توی اتم قرار بگیرن که الکترون های لایه ظرفیت یک خاصیت مغناطیسی به اتم بده و در اینجا اتم مغناطیسی بشه. اما باز هم این که اون ماده مغناطیسی بشه کافی نیست، چون که این بار اتم ها میتونن تو جهت‌های مختلف خاصیت مغناطیسی پیدا کنن و باز هم اثر همدیگر رو تضعیف کنن. موادی مثل آلومینیوم، تیتانیوم یا اکسیژن از این دسته موادن که بهشون میگیم مواد پارامغناطیس. اما دسته دیگه از مواد وجود داره به اسم مواد فرامغناطیس. مواد فرامغناطیس مثل آهن توی قسمت‌های از اون که بهش میگیم حوزه‌های مغناطیسی، اتم‌ها در یک جهت خاصی مغناطیسی شدن و این باعث میشه که خاصیت مغناطیسیشون قوی بشه. اما چون حوزه‌های مغناطیسی مختلفی داریم و هر حوزه در یک سمتی میتونه مغناطیسی شده باشه، این به این معنیه که خاصیت مغناطیسی در کل بازم ضعیف میشه. برای همینه که هر آهنی میبینیم مغناطیسی نیست. اما این دسته از مواد میتونن تحت مغناطیس مواد دیگه خاصیت مغناطیسی پیدا کنن که تو ادامه ویدیو درباره‌اش صحبت میکنیم. مغناطیس نکات خیلی زیادی داره. قبل از اینکه بریم سراغ چند از این نکات، اگه این ویدیو تا اینجا براتون مفید بوده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. بیاین این آهنربای مغناطیسی رو در نظر بگیریم. مواد مغناطیسی توی محیط اطرافشون میدان مغناطیسی ایجاد میکنن و مثل میدان الکتریکی این میدان رو هم با یک سری خطوط جهتدار نشون میدیم. برخلاف میدان الکتریکی که خطوط از بار مثبت خارج میشدن و به بار منفی میرفتن یا اینکه به سمت بی‌نهایت میرفتن، خطوط میدان مغناطیسی از هر نقطه دوباره میچرخن و به همونجا میرسن. برای مثال اگه توی آهنربا در نظر بگیریم و از سر قطب N شروع حرکت کنیم، این توی فضا میچرخه، وارد قطب S میشه و دوباره به همون نقطه میرسه. خطوط میدان مغناطیسی از داخل از S به سمت N و از بیرون از N به سمت S. یعنی سر و ته این خطوط با هم یکیه. یعنی اگه من از این سمتم نشون بدم دوباره میچرخه و دوباره وارد آهنربا میشه. یعنی همیشه یک حلقه رو به وجود میارن. برخلاف خطوط میدان الکتریکی که هیچ وقت یک حلقه رو به وجود
نمی آوردن. حالا بیایم یک قطعه فرامغناطیس مثل یک آهن رو توی این میدان قرار بدیم. در اینجا حوزه‌های مغناطیسی اون آهن همجهت میشن با خطوط میدان مغناطیسی این آهن رو یعنی همه برایندشون به این سمت میشه و این باعث میشه که آهن خاصیت مغناطیسی پیدا کنه و جذب آهن ربا بشه. اگه اون اینجا قرار میگرفت باز هم اون حوزه به این سمت در میومدن و باز هم جذب قطب S میشدن. حالا اگه این تیکه آهن رو می آوردیم اینجا میذاشتیم طوری که تحت تاثیر این آهن ربا نباشه، دوباره اون حوزه‌های مغناطیسی به جهت‌های اولیه‌شون برمیگشتن. به اینجور مواد فرومغناطیس که به راحتی مغناطیس میشن و به راحتی هم مغناطیسشون رو از دست میدن میگیم مواد فرومغناطیس نرم. اما اگه یک قطعه فولادی رو توی میدان مغناطیسی این آهن ربا قرار بدیم، برای مثال اینجا یک قطعه فولاد قرار بدیم، اینجا میتونه به راحتی اون حوزه‌های مغناطیسی همجهت نشن با اون میدان مغناطیسی. اما اگه فرض کنیم این میدان رو قوی‌تر کردیم، یک آهنربای قوی‌تری استفاده کردیم و اون حوزه‌های مغناطیسی همجهت شده باشن، حالا اگه این ماده فرومغناطیس رو بیاریم اینجا قرار بدیم، اون جهت رو حفظ میکنه، یعنی به راحتی خاصیت مغناطیسیش رو از دست نمیده. به اینجور مواد که به سختی مغناطیس میشن و به سختی هم مغناطیسشون رو از دست میدن میگیم مواد فرومغناطیس سخت. به این روش ما میتونیم مواد رو تبدیل به آهنربا کنیم یا حتی خاصیت مغناطیسیشون رو ازشون بگیریم. حالا فرض کنیم که یک آهنربای دیگه کنار این آهنربا قرار میدیم. در اینجا نوک فلش ها قطب N و انتهای فلش ها قطب S، چون داریم خطوط داخل آهنربا رو نشون میدیم. یعنی که دو تا آهنربا به این سمت کنار هم دیگه قرار بگیرن. در اینجا قطب‌های غیر همنام روبروی همدیگن و خطوط مغناطیسیشون همجهته، به این معنی که این دو تا آهنربا همدیگر رو جذب میکنن. حالا اگه قطب‌های همنام آهنربا روبروی همدیگه قرار بگیرن، یا به این شکل یا به این شکل، در اینجا این دو تا آهنربا از همدیگه فاصله میگیرن و نیروی دافعه به همدیگه وارد میکنن. استفاده از مواد مغناطیسی مثل آهنربا یک راه برای ایجاد میدان مغناطیسیه، اما این راه تنها راه برای ایجاد میدان مغناطیسی نیست و یک راه دیگه هم وجود داره. توی گذشته به صورت اتفاقی از قطب نمایی که کنار یک سیم حامل جریان الکتریکی بوده دیدن که اقربای اون قطب نما تحت تاثیر اون جریان الکتریکی به حرکت در اومدن و بعدها دیدن که هرگاه از یک رسانا و یک هادی ما جریان الکتریکی عبور بدیم، اطراف اون هادی میدان مغناطیسی ایجاد میشه و بعد دیدن با میدان مغناطیسی هم میتونن کاری بکنن که توی یک هادی و یک رسانا ولتاژ و جریان به وجود بیاد و این یک اتفاق خیلی مهم بود و این نقطه مشترک بین الکتریسیته و مغناطیسه. در واقع جمله خیلی معروف است که میگن مغناطیس و الکتریسیته دو روی یه سکن که ما بهش میگیم الکترومغناطیس. الکترومغناطیس توی صنعت، وسایل خونگی، مخابرات، پزشکی، حمل و نقل و کلی جای دیگه تأثیرات خودش رو گذاشته و کلی اتفاقات بزرگ رقم زده. درباره الکترومغناطیس میخوام توی ویدیوهای بعدی کاملتر صحبت کنم، پس ویدیوهای بعد رو به هیچ وجه از دست ندید. اگه این ویدیو براتون مفید بوده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، ویدیو رو برای دوستا آشناتون بفرستید تا اونها هم استفاده کنن. اگه نکته یا نظری بود حتما توی کامنت ها بگید و کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که این ویدیو رو دیدید. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا.